درود بر شما. چطورید بچه؟ شما فیلم وانتد رو یادتون میاد آیا؟ یه فیلم قدیمی که متاسفانه فقط برای زمان خودش خوب بود، یا نهایت الان به این بهونه نشون بدی که هاها آنریالیستیک. چیزای بد واقعا کم نداره، از سی جی گرفته تا هر چیزی. متاسفانه چیزی نیستش که الانم ببینم و لذت ببرم و تو اون تست آف تایم خودش رو نشون داده باشه و به عنوان یه چیز کلاسیک ازش یاد کنیم. اما یه نکته‌ای داره، به عنوان کسی که از بچگی کلی اکشن می‌دیدم و خوباشون رو هنوزم می‌بینم، یک سری از اونا حتی اگه الان خوب نباشه هم شاید بهشون هر از گاهی سر بزنم یا هنوز یادم مونده باشه. مثلا همین فیلم وانتد که از ذهنم حذف نشده. اوکی، هنوز سراغش نرفتم، دوباره ندیدمش. اون 2-3 باری که همون موقع دیدم ولی هنوز به یادم مونده و به یه شکل دیگه انگار مثلش رو هیچ جای دیگه نتونسته بودم پیدا کنم. مثل این فیلمای بد فان، انقدر بده که فانه، انقدر عجیب و غریبه، انقدر مزخرفه که باز تو لذت میبری. اگه بگیم مزخرفه، اصلا این بحثش کاری ندارم، ولی برفرض که بگیم اونطوریه، انگار یه جادوی دیگه این گیم ها میمونه که باگ داره و انقدر توش آن اینتنشنال کمدی هست که تو نمیتونی اونو تکرار کنی. من اینطور نمیگم، من یه چیز اینجوری دوباره میخوام که هیچی نتونسته بود اون فضای خالی رو برام پر کنه. ولی حالا به نظرم ساکاموتو دیز دقیقاً، حالا نه همون، ولی میتونه یک فضای خالی نه فقط برای یک فیلم، حتی احتمالاً بیشتر از اون رو پر کنه و به شکل‌های مختلفی بشه ازش لذت برد. احتمالاً بیشتر اینطور شنیده بودید که جان ویک مانگاها، ولی خب دیدم بعضی جاها به وانتد بیشتر میشه شرکت تا جان ویک، یا اگه به جای فیلم مثلا بخوام خود انیمه رو مثال بزنم، گینتاما شاید، و ترکیب یه سری چیزای دیگه. ساکاموتو وا فوتوتا. این ویدیو یه فرمت ریزی بهش دادم، حالا باید ببینم چطور کار میکنه. اول به خصوص فقط راجع به 2 چپتر اول صحبت میکنم، از اونجا به بعد بازم مثل همیشه حالت فرست ایمپرشن توری و شاید یکم عمق گرفتن تو موضوع مختلف. ویدیو مثل همیشه میخوام مخاطبی رو هدف بگیره که از قبل اثر رو دیده، ولی شاید برای چند دقیقه اول بقیه رو هم در نظر بگیرم که حداقل اگه خواستن ویدیو رو کامل ببینن هم مثلا نره که کامل و بهتری داشته باشن از چیزایی که میگم. حالا اون فاز معرفی اوکیه که بخوام بگم، ولی شدیداً یک سری جاها با خلاصه سازی مخالفم، مخصوصا که میگم برای معرفی نیست و طرف میخواد تجربه اون اثر رو با اون محتوا داشته باشه و یه سری جا فکر میکنه که تجربه کامل از اون اثر داره و اینطور نیست. هیچی بهتر از اثر نمیتونه خودش رو تعریف کنه. پس بدونید که همین چند خط میگم که قراره توضیح بدم اثر رو، درگیرم باش، چون اینطوری هم که برید همین 2 چپتر هم خودتون بخونید دیگه. یعنی واقعا چیزه، کلا میگم مثلا حال نمیکنم که یه نفر بیاد بهم میگه من با روایت فلانی برزیک رو دنبال کردم، یا اصلا تعریف کردن بلد نیست، اصلا نریشنش بده، هر چیش بده، اومده این اثر رو برای من تعریف کرده و من فهمیدم چیه دیگه، ولش کن، چرا برم سراغش. و من این ضعف رو تو خودم هم میبینم اتفاقا که خیلی چیزا رو معرفی نمیکنم، ولی حالا بازم اوکیه. ولی اثر خوشبختانه از همون چپتر اول تونست منو جذب خودش کنه. اینطور نبود که بگم ها چیپ کمدی فت آگلی اساسین بهش بخندیم. حتی خود اثر هم یک سری جا هم چیزایی رو مسخره میکنه که صرفه اساسین چاق درست کردن با مزه نیست، یا اینکه مثلا یه سری جا خود کاراکتر باید اون نسخه خودش رو بپذیره و اون کاریزمای خودش، حرکت خودش و قدرت خودش رو داره توی اون فرم و کاملا این قضیه رو درک کرده. از همون اول نیازی اینو بگم، اداش رو در نمیاره. اینطوری نیستش که به این مسئله اشاره کنه، طعنه‌اش رو بزنه، بعد بازم همون کارو بکنه و تو اینطوری که خب تو الان مثلا ریدی به مولتیورس ولی بازم داری مولتیورس چیز میکنی، خب چه کاریه الان، تو چه فرقی میکنی؟ مخاطب گول نمیزنه، حرفم اینه. همون چپتر اول یه کاراکتر داریم به اسم شین که میره ساکاموتو رو به قتل برسونه، چون بازنشسته شده و خب نباید میشده و فور سام ریزن میتونه ذهن رو هم بخونه و از همون یه درگیری میگیرید اینطوری که وات، یعنی چی کاراکتر من فلان چیزو توف کرد که نمیدونم چی بود و دیفلک کرد گلوله رو، منظورت چیه؟ اساسین ما که شین باشه از اونجا که ضعیفه مشخصا از ساکاموتو شکست میخوره و میبینه که اوکی من نمردم، صبر به هوشونم چی شد، تازه نشستم بغل خانم بچه ساکاموتو دارم غذا میخورم و این شین غذا معمولی رو میخوره، یک جوری اشکی میریزه، یک جوری اشکی این اساسین رو در میاره که میره به رئیسش میگه منو بکش جا ساکاموتو، یه مرد خانواده دار فلان بیسار، و رئیس میگه اوکی
خودتو و منم ساکاموتو رو بیخیال میشم. ولی چون تو ذهنش خلاف این قضیه فکر میکنه و کاراکتر ما میتونه ذهن بخونه، درگیر میشه که باعث میشه ساکاموتو به خاطر اینکه حرفاشونو میشیده چون میکروفون گذاشته بوده رو اسلحه شین میاد کمک و اینا با هم دوست میشن. و اون اوایلش تا قبل اینکه مثلا اون جدیت رو به خودش بگیره اصلا حالت اسلایس آف لایف داره. کلا همونطور که گفتم اینطور نیستش که قدرت‌های سوپرنچرال تو اثر نباشه و بعد داره اگزاجریت میشه. نه، اون قدرت‌ها و چیز سوپرنچرال تو خودش داره و اگزاجریت هم میتونه بشه، اما اینطوری نیستش که اون درگیری‌ها کلا بره سمت چیزای سوپرنچرال. تو هنوز با وسایل اساسی اینها درگیری، با قابلیت‌هایی که دارن و توانایی‌هاشون اینا رو به هم نزدیک میکنه یا دور میکنه به نسبت اینکه کی جلوی کی میفته، کی به کی برتری داره و توی اون لول سوپر هیرویی نمیره که این اوکیه. این ساکاموتو ما یک افسانه است و افسانه یک اساسی نیست، الان افسانه یک پدره و نمیاد بر اساس خیلی تعریف ها از کلمه کول و خفن بره جلو. اتفاقا میگه از این تعریف ها خسته شدی، بیا سراغ اثر من، بیا من بهت نشون بدم چطور میشه اون ظرافت بین خفن بودن، اپروچل بودن و کمدی و این چیزا رو برات داشته باشم. تو 19 جلدی که من خوندم همه جا و هر فایت اینطور نیستم که عجب کوریوگرافی داره، ولی کار در میاره، ثبات داره، یعنی هر لحظه اون کوریوگرافی خوبه و یک سری جا فوق‌العاده است، عالیه. اصلا یک سری لحظاتش رو نمیتونستم با دوستان به اشتراک نذارم یا سیو نکنم که مشخصا خیلی جلوه و اول ویدیو بهتون نشون نمیدم چون اول ویدیو 2 چپتر اول به صورت ثابتی خیلی خوب میتونه تو پنلینگ و همه چی اون موومنت و اکشن رو لذت بخش در بیاره و حتی راحت بشه دنبالش کرد. یعنی نه تنها خوبه بلکه راحت میشه دنبال کرد، باحال در اومده در اون رقص از اکشن که خیلی از مانگا و انیمه ها واقعا نمیتونن در بیارن. یعنی آره بین اون چیزای بزرگ، خب چیزای بزرگ، چیزایی که توی اون پکیجشون قطعا چیزای خوب بیشتری داشتن که مخاطب داره دنبال میکنه دیگه، ولی خب خیلی چیزا تو اثر گذاشته میشه که درست کنار هم قرار میگیرن و کار میکنه. واقعا چیزی نیستش که الکی بیاد و رد شه. آره ممکنه یک سری چیزا همچین چیزایی حس بشه ولی هیچ وقت با اون لول آزاردهنده نمیرسه. جدای از اینکه اثر گود فانه و الکی خوشی نمیگذره، واقعا لذت بخشه، اینجوری بودم که اولش شاید یکم بیشتر میشه توجه کرد به یک سری نکته ها. وقتی وارد چپتر دوم میشیم اینطوری بودم که ممکنه یکی از مانگای مورد علاقم بشه و از الان اینطور باشم که 10 از 10 تو 2 چپتر، به خاطر اینکه نمیدونم چجوری بگم، یه حالت کامدی اکتیویزم یا متا کامنتری توری مثل استنلی پارابل اگه دیده باشید بازیش رو، اونطوری داشت به خودش میگرفت که اینطورم اوکی. و اینو به نسبت جایی دارم میگم که خلافکارا میان توی یک اتوبوسی میخوان بقیه رو به قتل برسونن، میخوان بکشن، بعد دلیلشون چیه؟ چون مانگا مورد علاقهشون نیومده، کنسل شده، هفتگی نیست. من اینطورم که واو. هرچند میتونم بهتون بگم که اونقدر اینطور که من مد نظرم بود جلو نمیره. کاراکترهای مختلفی هستن که طعنه به چیزهای مختلف بزنن، ولی اتفاقا اوکی، اتفاقا خوشحال خواهی شد برای ساکاموتو که اوکی مسیر خودشو داره میره تا اون چیزی که حالا به خصوص من تو ذهنم بود و اون جذابیت خودش هم داره. سر همین طعنه که می‌خواستم بگم جلوتر هم داره، ولی حالا الان بگم اسپویل نیست، می‌خواستم مثال بزنم. آقا یه بچه 14 ساله میاد میگه یوتیوب از سینما بهتره، یا مثلا یکی دیگه هست هاردکور فن ساکاموتو اما به محض اینکه یک کارگر خوشگل دیگه میبینه دوچار فندوم شیفت میشه. اونقدر چیز عجیب و غریبی نیست سر جای این کمدیه، ولی همینش دوست داشتنی، زوری نیست، خیلی ساده برخورد میکنه، چیزها رو سیمپلیفای کرده ولی اون سیمپلیفای کردنه از اون حماقته نیست، جوریه که تو هنوزم بتونی درگیر کاراکتر تریت ها و چیزهای مختلف بشی. مثلا در رابطه با این ساده سازیه، خود ساکاموتو وقتی میدونیم قوی ترینه ولی از قدرتش چه استفاده میکنه، ممکنه تروپ و کلیشه‌ای باشه یا برای یک سری تکراری و بورینگ، ولی برای من اینجوری که نه تنها جواب میده بلکه خیلی حس بهتری میده که یک نفر این قدرت رو داره و بازار این کار رو میکنه، نشون دهنده از ته دل بودن قضیه است. حالا هر چقدر هم توی یک لول سطحی و ساده‌ای بتونه هم چیزی رو به دست بیاره. اصلا همیشه گفتم یک سری جا در آوردن سادگی سخت‌تره تا یک کاراکتر نیوانس ساختن و پیچیدگی دادن به چیزی، حالا چه گیم میخواد باشه، حتی توی گیم پلیش، چه داستان باشه و برای کلیتش یا برای کاراکترها. ساده‌ای که جذابیت داره، حتی تو کمدیش لحظاتی رو داره که شاید بترکید از خنده ولی زور نمیزنه که احساس به خصوصی داشته باشید. صرفا به عنوان راحت الحلقوم میتونه جلوتون قرار بگیره، حتی در
طنزش که اوکیه، هر حسی میخوای داشته باش نسبت به این چیزا و رد شو. اصلا کل استوری استراکچر ساکاموتو دیز هم اینطوریه که آقا هر چی نور روشن‌تر، سایه هم تیز و تاریک‌تر. هر چقدر شما بیشتر باش ارتباط برقرار کنید یا بیشتر توی اون بخش اسلایس آف لایف باشه، یه اون جایی که جدی تر میشه خیلی هوک عجیب و غریب تری داره. و سر اون بخش اسلایس آف لایف حالا بازم صحبت میکنم، ولی یه سری اینطوریم که اوکی بهم نده، اشکالی نداره. وقتی اکشنت اینقدر تاپ ناچه، اینقدر خوبه، فدا سرت. وقتی خود مانگاکا اینطوری که آی لاو اکشن موویز و مانگا استارت میشه، خب حل دیگه، من حرفتو قبول دارم با این چیزی که دارم میبینم. بهترین چیزی که میتونم بگم ساکاموتو دیز داره تایمینگ دیالوگ هاست. یعنی تایمینگ دیالوگ های ما بین اکشن که اصلا حس نمیشه یک سری جا و خراب نمیکنه اکشن رو. ساکاموتو دیز خیلی خطاهای خیلی اکشن ها رو نداره و وقتی اثر تموم شه چند تا مشکل با ساکاموتو دارم که بعداً طرح میکنم، ولی الان به نظرم فرصتش نیست، مخصوصا که یک سری چیزا به نظر رها میشن تو طول تجربه اثر، ولی چند چپتر جلوتر یا یه جلد بعد حل میشه و بهشون میرسه نویسنده. ولی بعضی چیزا هستش که وقتی اثر تجربه میکنید یه ایرادیه که به نظر نمیاد چه با تموم شدنش چه با تمام نشدنش و ساب کردن مثلا بخواد حل شه. یه آرکی، یه موقعیتی کامل کنار گذاشته میشه و تو اینطوری که اون موقعیت رو داشتی، اصلا معلوم بود میتونستی اون کارو بکنی و مثلا آقا برفرض موزه‌ای و ساکاموتو همچین ابیلیتی داره، اینو بذاری تو موزه و کلی اکشن خفن از توش در بیاری. پس چرا نه؟ که باید بیشتر راجبش بخونم و بدونم، شاید قضیه‌ای پشتش باشه، ولی صرفا با تجربه اول این فرست ایمپرشن همینطوری میتونم بگم آره شاید واقعا به نظر ایراد میاد، ولی حقیقتا برای شخص خودم باید ببینم قضیهش چیه. یعنی مثلا یه داستانی پشتش داره بخاطر اینکه هفتگی کم آوردن نتونستن، واقعا نمیدونم. ولی اوکی، هنوز هیچی نشده که راجع به چیزهای مختلف صحبت کردم، یعنی به خصوص توی اون 2 چپتر گیر نکردم. ولی از چپتر 2 بگذریم که ساکاموتو یه اتوبوس اونطوری نگه داشت و چیزهای مختلفی که من تو ذهنم بوده چطور جذابیت داشتن، به چی میشه گیر داد، به چی نمیشه گیر نداد. به نظرم همون 10 چپتر اول کارو براتون در میاره. اگه اثر رو ترجمه نکردید و هنوز دارید این ویدیو رو میبینید، 10 چپتر بهش فرصت بدید. از من چند تا خنده خیلی خوب گرفت که خوشحالم بابت این موضوع و لذت میبرم این اثر بتونه این کارو بکنه که اصلا نه تنها من بتونم با تو خوش بگذرونم، بخوام به لحظات ریز و درشت اهمیت بدم. اصلا آخر هر صفحه مانگای تو رو ببینم که نویسنده با ادیتوراش داره چه صحبتی میکنه، به هم چی دارن میگن، چی گذاشتن، چی نذاشتن. و اگه ممکنه واسهتون سوال پیش میاد که اوکی چی باعث میشه من بخوام به این اثر الان اولویت بیشتری بدم، مثلا تو لیستم گذاشتم الان با همین حرفایی که زدی، ولی چی باعث میشه اولویت بیشتری بدم؟ با تصور این که روی این ویدیو کلیک کردید چون از اول اکشن دوست دارید یا اتفاقا دوست ندارید و میخواید یه چیز متفاوت تجربه کنید، این ساکاموتو میتونه اون فضا رو براتون پر کنه، اون جای خالیه رو درست کنه. چه مانگا دوست داره چه مانگا دوست نداره، یعنی جوابه خیلی دسترس پذیره، ولی تو لولی نیستش که بگم آره دیگه دسترس پذیر عامه پسند بده، مثلا یه سری جا داره میزنه از خودش. نه، دسترس پذیریه که من خودم اینطوری بودم که اصلا خسته شده بودم از یه سری جا از مانگا اینا و دراپ کرده بودم و اینطوری بودم که برم بخونم یعنی، و خوندم و واقعا خوش گذشت، واقعا لذت بخش بود و اینطوری بودم که ایول چند روز دارم پشت سر هم دارم میخونم و چه حالی داره میده، ایول چقدر خوشحالم از این موضوع. اتفاقا اوکی هم که یک سر جا اون عمق رو نداشته باشه، میخوره به خصوص توی این قالب ساکاموتو دیز اوکی. ولی حالا اگه مثلا خیلی هم بخوایم تکنیکالی کنیم، بازم تو همون 10-20 چپتر اول شما با تجربه ساکاموتو توی اون لایبرری تجربه‌ای که دارید یه چیزی هستش که بازم بتونید بهش اشاره کنید که آقا چطور فلان اثر به یک سری چیزا فرم میده، چون آره واقعا یک سری جا یک سری کارا رو متفاوت انجام میده و چه بهتر که بتونید تجربهش کنید. که خب دیگه برای شما عزیزان بس از اینجا به بعد من ممکنه یهو تا جلد 19 صحبت کنم خیلی شلخته‌تر و راجع به چیزای ریز و درشت. آقا من چقدر حال کردم با ساکاموتو واقعا، یعنی اگه تا الان معلوم نبود دیگه من نمیدونم چه جوری بگم. یه اثر مدرن پاپ کالچر که اذیت نمیکنه به خاطر اینکه یک سری ادبیات و طنزها رو تو خودش جا میده و فعلا حداقل به نظرم نمیاد که سریع کهنه بشه یا محدود به یک مدت زمانی باشه، هرچند که خودم تازه تجربه کردم و باید ببینیم توی اون تست آف تایم خودش رو چطور نشون میده. یک سری چیزا اولش احمقانه به نظر میاد چون نمیدونستم مثلا چقدر باید جدی بگیرم، آقا مثلا این قضیه نو کیلینگ، خب ولی نه به خاطر اون بلاد لاست من، بلکه به خاطر اینکه خب اساسینا میخوان چیکار کنن، اگه تو اونا رو نکشی میخوان چیکار کنن، که اتفاقا منطقایی که طرح میکنه اوکیه، اینه که آقا
کنار میکشن چون کاری از پسشون بر نمیاد دیگه، که منم اوکی بودم جون آره دیگه منطقیه دیگه. تو وقتی نمیتونی ساکاموتو رو بزنی خب مرض داری دهن خودتو سرویس کنی بیخیال میشی. فقط به یه شکل دیگه اگه کسی هنوز ویدیو رو داره دنبال میکنه و اثر رو تجربه نکرده یه چیزی بگم. جلوتر گفتم که با خلاصه سازی و تجربه اینا گفتم، ولی توی این بخش از ویدیو من خیلی چیزا رو دارم جا میندازم به عمد و تکرار نمیکنم، چون دارم در نظر میگیرم با کسی دارم صحبت میکنم که اثر رو تجربه کرده. پس اگه برای کسی نانسنس به نظر اومد صحبت ها دیگه من فعلا مد نظرم ویدیو اینطور باشه. ولی خب دیگه if you insist. یک سری چیزا هستش که بعد 19 جلد هنوزم میخواستم عمق بیشتری توش بگیره. مثلا اگه نگیم حماقت جنس مرد، این جنس اساسین ها و اینکه چطور بزرگ شدن و این زندگی میکنن، یه زندگی ساده براشون چه چیز جادویی میشه. به خصوص که تو 7-8 جلد اول میبینیم که خیلی از کاراکترها چقدر ساده ساید عوضی میکنن به نسبت اینکه اصلا مشکل ساده‌ای داشتن، صرفا حسودی بوده یا یه تعریف میخواستن از ساکاموتو یا یه طعنه‌ای که طرف زده 20 سال تو دلش مونده. و زیاد عمق گرفتن تو این چیزا هم برعکس میتونه اثر خراب کنه ها. من حرفم این نیست میتونست عمیق تر باشه و خیلی گروسام‌تر، دارک‌تر، میچرتر بشه، ولی یک سری جا انگار حس میکردم میخواد اینطور باشه، میخواد ترسناک تر باشه و اون حس رو به خودش بگیره که آقا ببین چقدر وضع داغونه و چقدر ساده ملت تبدیل به اساسین میشن و این حرفا. ولی کمدی سری کارو در میورد و اینکه آقا اصلا اثر میگم یه سری جا میخواد اینطوری باشه که آقا مرگا رو زیاد جدی نگیر. نمیگم خراب کرده، از این سمت در میمد که آقا اوکی خب از دید دنیای اساسین، از پی او وی دنیا که ندارن، مرگ ساده است، هیچ معنی واسهشون نداره، مثل سوسکن. خب کمدی هستن براشون و اینطور هم که اوکی منطقیه. ولی مثلا واسه من مخاطب اگه میخوای در نظر بگیری یه سری جا هستن داری در میاری این قضیه که چقدر احمقانه و چقدر ساده با چه دلایلی اینا مثلا اساسین شدن. واقعا جایی نبوده که مثلا من بگم خیلی بده خراب شده. توی طول این 19 جلد من نهایتی که 2 جلد یکم سخت داشتم دنبال میکردم که باز سری خودش رو پیکاپ کرد و حال میکردم. گفتم جلوتر اینکه بتونی انقدر اکشن و یک سری چیزا رو تو خودت جا بدی و مخاطب هم خسته نشه خودش باز جای تعریف داره. اصلا اینکه سادگی رو اینطوری بتونی در بیاری خودش جای تعریف داره. ایرادی نداره که چیز کاملا ساده باشه. خب من اتفاقا خسته شدم از اینکه هر چیزی اتفاقا خیلی بد، یه سری جام خیلی بد اگه خوب در بیاد خودم لذت میبرم دیگه. اینجوری که خب عمق بده، خاکستری کن، این کارو بکن، اون کارو بکن. و همونطوری که گفتم اثر جلوتره که میره اصلا یه کریر کارگردانی رو داره که خیلی هم باش حال کردم، آقای تارانتینو میاد دقیقاً راجع به همین چیزا صحبت میکنه که مخاطب از درگیری طولانی خسته میشه، از تروپ خسته میشه، از این خسته میشه، از اون خسته میشه. ولی همونطور که گفتم میتونه نیستش که طعنه به این چیزا بزنه، به این چیزا اشاره کنه، بازم همون اشتباهو بکنه. هیچ وقت برای من فعلا توی این تجربه اول به اون لولی نرسید که بگم اذیت میکنه. اصلا یه سری جایی انگار داری ویلن ساگا میبینی توی اون بخش اسلاف لایف خودش. به یه شکل دیگه یه پدر چه کارها که نمیکنه برای دختر خودش و تو همون چپتر 16 اینا بود فکر کنم، هم اشکمو در آورد هم میخندیدم. قشنگ دوست داشتم اینطوری بودم که ایول این درگیری که یه پدر داره برای بچه‌ش و تا چه لولی جلو میره رو دوست دارم ببینم. ولی از یه جا به بعد از اون قضیه خانواده خیلی دور میشه که خب منطقی هم هست، خب چون درگیر یه چیز خیلی بزرگترن. ولی همون بخش اسلایس آف لایفش یه سری جاها منو جذب خودش کرد که اوکیه، یعنی نمیتونست زیاد اونطوری بمونه، باید باز برگمش به اون دنیای اساسین ها و این مسیری که داره طی میکنه اشتباه نیست. صرفا من زیادی حال کردم با اون بخش اسلایس آف لایفش و اینطور بودم که اوکی this is so fun، دوست دارم حالا مثلا یه درگیری دیگر ازش ببینم. اصلا یکی از جاهایی که من خیلی شدید باهاش خندیدم دقیقاً همون بازم فکر کنم همون چپتر 16 17 ایناست. ساکاموتو میره واسه دخترش یه کیفه رو میخره و بعد کیفه رو میخره تو مدرسه پسر، اینجوری که چه کیف خوشگلی داری، دوست دختر من میشی. و ساکاموتو درجا داره اسلحه‌شو آماده میکنه، میخواد پسر بچه رو بکشه، بچه است میخواد بکشتش. اینطوریم که اوکی این چیزای چارمینگش، این چیزای بامزه‌اش انقدر خوب در اومده که میخوام بیشتر ازش ببینم، نه اینکه مثلا اکشن بده. گفتم دیگه اوکی اسلایس آف لایف از من بگیر وقتی اکشن انقدر تاپ ناچ و انقدر خوبه، اشکالی نداره. و این قضیه عمق گرفتن و جدی شدن رو که میگم واسه چی میگم یه سری جا اصلا خودش داره، اینطور نیستش که اون بلاد لاس من باشه. ببین کمدی رو که خب داره، یه سری جا احمقانه است ولی میشه تو یه حالت ترسناک بهش نگاه کرد و کار میکنه. واقعا میتونید اونطوری بهش نگاه کنی که آقا تو در نظر بگیر ما اساسین هایی رو داریم که یه
چیز خیلی ساده تریگرشون میکنه و به راحتی هم دیگه رو میکشن. آدما، بچه، هر کسی رو میکشه صرفا به خاطر اینکه بچه منو دست زدی. میدونید خیلی سریع میتونه سویچ کنه، یعنی هر لحظه از همون 20 چپتر اول این فرصت رو داره که خیلی سرد و جدی بشه کلا اصلا و فراتر از این بشه که فامیلی. اصلا اینو بگم اگه از اول به جا سریع و خشن من ساکاموتو دیز دیده بودم هر روز فریاد فامیلی میزدم، ولی بگم اوکیه دیگه، اوکیه که حالا یه سری جا سطحی بره جلو بعد یهو جدی بشه به نسبت اون همون تابش نوری که گفتم و یهو یه چکی تو صورتت بزنه که نفهمی از کجا خوردی و تو رو هوک کنه و اثرهای زیادی هم میشه مثلا در این رابطه، حالا گینتاما باشه هر چی باشه. اصلا گفتم من مغزم درگیر چیزای مختلف بود، اصلا حس می‌کردم بتونم مانگا بخونم، ولی ساکاموتو این انتخاب بود، قشنگ با سرعت و همه چیش بتونم لذت ببرم. حتی به یه لولی میرسید اینطوری بودم که خودم انگار اون رفرنس رو سعی کردم پیدا کنم که ها اینجا صحبت سکوناتوریه، یا ها اینجا احتمالاً ممکنه به اشاره فلان فیلم باشه، او ممکن اینجا چیز باشه، او مای گاد he said the thing هاویستا لاویستا بیبی بوم. جدای از اینکه گفتم با اون صفحه آخری که مثلا میخوندم و ادیتور مانگا با هم صحبت میکردن از کامنت ها حتی لذت میبردم. گفتم دیگه داستان مدرنه، یه سری جا لفظای مدرن داره، یه سری جا احمقانه باحال بود، یعنی من یه سری جا کانکت نمیشم واقعا با یک سری داستان های مدرن، ولی جدای از تعادل و هر کوفتی که بود تو کامنت ها هم یکی مینوشت گیات، من میزدم زیر خنده و اینطوری بودم که وای من یک بار تو زندگیم تا الان به این کلمه نخندیده بودم. حرفم دقیقاً اینه که خوش میگذره، از اون از طرفی که شاید با خیال راحت تری بتونی با کامیونیتیش درگیر شی، آدم میخواد زومر باشه بومر باشه هر چی دنبال میکنه. نمیدونم حالا با مانگا ندیدم کسی واچ پارتی طوری چیز کنه، ولی مثلا به 5 از رفیقات بگی با هم بخونید و با هم صحبت کنید و لذتشو ببرید. مدرن هست ولی بازم میگم چیپ و احمقانه هیچ جا به نظر نمیاد، یا حداقل به ذهن من اینطور نیومد توی اون تجربه اول. کلا به یه تست اف تایم نیاز داره و کم کم بخوام ویدیو رو ببندم چیزی که میتونم راجبش بگم در نهایت همینه. آقا شما 10-20 چپتر رو بخون، اگه دیدی حال نمی‌کنی زور نکن خودت رو که برسی به فلان نقطه که جذاب میشه، که شاید هم واقعا حال کردی و جذاب بشه، ولی چرا اگه از اول خوش بگذره این افسانه و ترس از کسی که چاقه ولی اجایل به اون نقطه حساسه که میرسه خیلی بیشتر هم حال میده. زور نکنه به نظرم خوش کسی و از همون اول بهش خوش بگذره حله، واقعا به چیز بیشتری نیاز نیست. خوش گذشت، دوست داشتم و یک سری چیزای رندوم میذارم آخر ویدیو که اگه بهشون اشاره نمیکردم واقعا اذیت میشدم و فکر کنم تا آخر جلد 16 فقط نوشتم. اون بخش ویا رو دختر فنر رو که گفتم با تارانتینو، منظورم کارگردانه، یه چیزی که اینجا هم حس کردم ولی اون شدت تر نداشت و اینطوری بودم که کاش دیگه واقعا یک سری جاها در میوردی، چون اثرات میتونست هنوز طنز نگه داره و خراب نمیکرد چیزی که میخوای رو. اون طنز کاراکتر توی فیلم دون رو که حالا زیادم توضیح نمیدم اگه کسی اونو ندیده اسپویل نشه، میخواستم در بیاره که آقا همونی که میگه لیسان الغیب، اینطوری که آقا هر بار میگه من یک حالت کمدی دارم و یه جا ورق بر میگرده و حالا جز ترس حس دیگه ای نداره و تو برگردی از اول نگاه کنی هم انگار کمدی حذف شده، یا اذیت میشی که چرا به همچی چیزایی داری میخندی یا میخندیدی. خب چرا؟ میدونی؟ یعنی خنده‌دار بوده ها ولی هنوز اون عمقه رو از اول تو خودش داشته، صرفا شاید تو بهش توجه نکردی و اثر خودشو به اون سمت هول نمیداده، ولی چون اثر خودشو به اون سمت هول نمیداده تو نباید به اون چیز فکر میکردی، که بر همین دارم اون مثال دونو میذارم چون اونجا خیلی بهترین چیزی که میگم میشه درک کرد. و میگم یه جا میخواستم حداقل روی این موضوع بیشتر سوار شه که آقا تو که داری میکنی خب یه ذره حالا یکم به شدت بده. ولی چی رو اشاره نمی‌کردم واقعا دقیق می‌کردم، دقیقاً خود جلد 16 اصلا یه اسنایپر داری که چون خودشون نشون نمیده اسنایپر داره عملاً حرف میزنه. This is peak comedy سینما. I love سینما. و جز اون 2 اسنایپر که با هم درگیر میشن و یکی محیط رو به نفع خودش عوض میکنه و یکی از محیط به نفع خودش استفاده میکنه. جفتشون هم احمق که زندگیشون رو دادن به اسنایپر، دقیقا مثل جیم بروها که هرچی بزرگتر مرونتر و تو همون لول طنز. بعد کروینگ شات هم بهت میده، ریکوچت شات ها، اصلا اون شات لاستیکت پیکه، یعنی واقعا
جایی که به جلد 16 رسیده بود اینطوری بودم که آقا دیگه از این بیشتر نمیشه خوش بگذره. واقعا تنها حالتی که بیشتر از این خوش بگذره اینه که من دیگه خودم ساوند افکت و موزیک بهش اضافه کنم و با وایس اکتینگ اوکی دیگه. حس نمی‌کنم تو مثلا انقدر این اوکی در اومده بیا عوضش نکن، چه کاریه دیگه. و آره همین، نمیدونم تو گذر زمان چطور خودش رو نگه میداره یا چند وقت دیگه چطور بهش برمیگردم، چون آخه میدونید در لحظه حین خوندن هم یک سری جاهایی مغزم میخواست آزار داشته باشه و سختگیری کنه، ولی خب در نهایت دوست داشتن چیزها و لذت بردن ازشون به شدت سرگرم کننده تره تا دوست نداشتن چیزها و 24 قر زدن. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. هر کسی که تا آخر حرف منو شنیده، اگر که چیزی نسبت به اثر ویدیو هر چیزی که هست خوشحال میشم کامنت کنید و اون درگیری رو داشته باشید با محتوا. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.